رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. تن خسته و بیرمقم و روی مبل‌ها رها کردم. دراز کشیدم و زانوهامو بغل کردم. اشک بیوقفه از گوشه چشمم میلغزید. به تیغه بینیم میرسید و میچکید. میدونستم الان نوک بینیم سرخ شده و چشمام پف کرده و ریز شده. زشت شده بودم؟ نه، این فعل درستی نبود. من هیچ وقت زیبا و جذاب نبودم که بتونم بگم زشت شدم. هیچ وقت یه زن خواستنی و امروزی نبودم. حرفای وکیلی که صبح دیده بودمش بدجوری تأثیر خودشو گذاشته بود و اون تهمونده اعتماد به نفسم رو هم نابود کرده بود. خب به خودت برس خانوم، کجا میخوای بری با 2 بچه؟ کاری داری؟ خونه ای داری؟ به دخترات فکر کن. من خودم دختر دارم. میدونم که روحیه فوق‌العاده شکننده و آسیب پذیری دارن. میتونم بگم که جدایی نابودشون میکنه. سرشو کمی جلو آورد. لحن رکش میخ میشد و آخرین ضربه ها رو به پیکره نیمه جون غرورم وارد میکرد. میخوای به خاطر یه زن بیوه میدونو خالی کنی؟ این همه سال زندگی رو ول کنی و بری؟ اونم دقیقاً همینو میخواد. مطمئن باش از خداشه که تو خونتو ترک کنی و مثل کفتار بیاد بالا سرش. میدونم هیچ چیزی سخت‌تر از خیانت نیست. میدونم دلت شکسته، اما نگاهی به سقف انداخت و بعد زل زد به چشمام. از ترحم توی صداش متنفر بودم. کاری از دستت بر نمیاد. بهت زده بهش زل زدم. چونم لرزید و پلکم پرید. با صدایی که از شدت گریه شدیدن گرفته بود از برگ برندم گفتم من اسکرین شات دارم از همه چتاشون، عکس گرفتم، خوندم، اینا مدرک، حساب میشه دیگه نه؟ اگه شکایت بکنم حسابش میکنن، بعدش هم طلاق میگیرم، دخترامو بزرگ میکنم. میدونم که میتونم. وکیل بهم گفت ولی نمیتونی. عکس و اسکرین شات مدرک چندان قابل اتکایی نیست خانوم. اونایی که تو خوندی بیشتر شبیه یه جوک خنده‌داره. اگه جای من بودی بهتر درک میکردی. میخوای برات ترسیم کنم چی میشه؟ از جام بلند شدم و بی‌حس بودم. کرختی توی کل وجودم حس میکردم، مثل جنازه‌ای که یه گرد جادویی دورش میچرخه و از قبر بلندش میکنه بودم. راه میرفتم ولی اختیاردار این حرکت خودم نبودم. وارد اتاق شدم، اتاق خوابمون. به تخت خواب زل زدم. دختر جوونی که در نهایت زیبایی گونه‌های برجستش از خجالت سرخ شده بودن. رنگ لباش از شدت حریص بودن مردش توی بوسیدن به کبودی میزدن. جلوی آینه نشستم، شونه رو برداشتم و بین موهام کشیدم. از توی آینه تخت پیدا بود. اون دخترم همینطور. لباس خواب سفیدش آروم از تنش بیرون کشیده میشد. تنش لطیفتر از رز سفید به نظر می اومد و انگشتای حلقه شدهش پشت گردن مردش پیچک‌های ظریفی رو تداعی میکردن. پیچک‌هایی که قد میکشیدن دور تن سفت و برنزه تکیهگاه جدیدش. فرم میگرفتن. قرار بود تا ابد روی همین دیوار پیچ بخورن. اگه نه موهام لخت شده بودن و نرم. از روی قوس ترقوام سر میخوردن و پایین میریختن. شونمو کنار گذاشتم. به خودم و خودی که توی تخت برهنه دراز کشیده بود خیره شدم. خودی که با تراوت بود و تنپوش جسمش پوستی مرمری بود. موهاش مثل ابریشم سینه‌هاش عقاب گرفته بودن. خودی که کم کم بی‌حوصله میشد. ناله‌های ضعیفش جیغ میشد. لذت بردنش درد میشد. نفرت و تقلا برای رهایی باردار میشد. تغییر میکرد و شکمش پر از ترک میشد و در آخر تو نیاز رها میشد. بدنم کبود میشد، سرخ میشد. زیر مردی که چیزی جز اسبابی برای تخلیه شهوتش نمیدید. داشتم تهی میشدم ولی عکس 2 فرشته کوچیک روی پاتختی مهری روی لبام میشدن. مهری برای سکوت و خفه خون گرفتن. رژ لب سرخ خوش رنگی رو محکم روی لبام کشیدم و با پشت دستم اشکهای خشکیده کنار چشمم رو پاک کردم. تاپ مشکی رو به همراه ساپورت بنفش رنگی پوشیدم و در حالی که باقی آرایشم رو تکمیل میکردم
میکردم به حرفای مردکی که صبح دیده بودمش فکر میکردم. میخوام بهت بگم که اون فکرای قشنگ تو بذار کنار و واقع بین باش. اگه تو درخواست طلاق کنی در ازاش باید قید حضانت دختراتو بزنی. دلت میاد نابودشون کنی؟ تحمل کن و به خاطر دخترات هم که شده بگذر و ببخش. چشمامو بستم. صدای کلید انداختن اومد. پوزخند تلخ کنج لبام جا خوش کرد. دندونام از استرس به هم میخورد و میلرزید. کمی بعد هیکل نحسش وارد اتاق شد و با دیدنم به وضوح جا خورد. در حالی که کتش رو بیرون میکشید شروع به حرف زدن کرد. چقدر عوض شدی امروز، خبریه؟ آروم از جام بلند شدم. دستامو دور گردنش انداختم. صدایی توی سرم زنگ میزد. به خاطر دخترات بجنگ. اونا ارزش جنگیدن با کل دنیا رو دارن. بعد کردم واسه شوهرم به خودم رسیدم. لبامو قنچه کردم و ناراحت ادامه دادم و گفتم این چند وقت خیلی دور شده بودیم از هم. میخوام مثل قبل بشه زندگیمون. این مقدمه تاپمو درآوردم و جلو رفتم و لبامو روی گردنش گذاشتم و دستمو دور گردنش پیچیدم. خواستم برای یه عشق بازی عالی آماده بشیم. لبامو بالا آوردم که ببوسمش. سرشو عقب برد. یه تای ابروشو داد بالا و گفت باشه یه نهار بهم بده. این مسخره بازی‌ها رو بذار واسه بعد. الان حوصله‌شو ندارم. یخ زدم. در عرض 1 دقیقه سقوط کردم. پسم زده بود. زن خودشو، مادر 2 تا بچه‌شو بعد از ماه‌ها زیبا ظاهر شدن جلوش نمیخواست. دیشب فهمیدم که بهم خیانت میکنه. دقیقاً تو این لحظه بیدار شده بودم. میفهمیدم این خیانت لعنتی چی هست. دیگه فقط یه جمله نبود. یه حسی بود که نابودم میکرد. یه شکنجه واقعی بود. چشمام پر اشک شده بود. از اتاق بیرون زدم. به تراس پناه بردم. به میله‌های محافظ تکیه دادم. زل زدم به روبروم. سخت بود. این جنگیدن سخت بود. نمیدونستم اون زن کیه، ولی یه چیزی رو خوب میدونستم. اجازه نمیدادم اون فاحشه زندگیمو خراب کنه. چند دقیقه‌ای میشد که با افکار خودم کلنجار میرفتم. با باز شدن ناگهانی در جا خوردم. اونم همینطور. تلفن دستش بود. انتظار نداشت اینجا باشم. به مخاطب مرموزش گفت خانم حیاتی یه لحظه. اخمی بین ابروهاش جا خوش کرد. میشه یه کوفتی بذاری جلوم؟ 1 ساعت دیگه جلسه دارم، باید برگردم اداره. چند ثانیه به چشماش زل زدم. این مرد کی اینقدر عوض شده بود؟ کی اینقدر ازم دور شده بود؟ نفهمیده بودم. از کی براش کلفت خونه شده بودم که در اوج جذابیتم به چشمش نمی اومدم. کلافه پفی کشید و با حرص و عصبی لب زد. برو تو دیگه. بی هیچ حرفی به سمت خونه برگشتم. حسی قلقلکم میداد. یه وسوسه بود. مثل خوره به جونم افتاده بود. نمیذاش وارد شم. ازم میخواست که برگردم به همه نشون بدم که شاید بچه‌هام جز عزیزترین آدمای زندگیم باشن. اما حالا وقتشه که فقط وجود ویران شده خودم رو در نظر بگیرم و ظلمی که در حقش کردم رو جبران کنم. نزدیک در که شدم برگشتم. با تمام سرعت دویدم و با تمام قدرتم هلش دادم. انتظارش رو نداشت. در یک لحظه تعادلش رو از دست داد و جیغ بلند و ساختگیم توی عربده بلندش گم شد. تموم شد. خون غلیظی که از پشت سرش پخش میشد از این فاصله به چشمم میخورد. هیستریک خندیدم. نشستم. تمام وجودم از هیجان میلرزید. انگار باری رو که تمام سالها روی شونه‌هام سنگینی میکرد به یکباره برداشته شد. سبک شده بودم. خالی بودم. از جام بلند شدم. وحشت زدگی رو نقاب صورتم کردم. در حالی که پوست صورتمو میخراشیدم وارد راهروی ساختمون شدم. جیغ بلندی که گوش خودمو هم خراش میداد. کمک، شوهرم از تراس افتاده. تو گذشتی و شب و روز گذشت، آن زمانها به امیدی که تو برخواهی گشت. پای هر پنجره مات می نشستم به تماشا تنها، گاه بر پرده ابر، گاه در روزن ماه. دور تا دورترین جاها می رفت نگاه، باز می گشتم هیهات، چشمهای دوختم بر در و دیوار هنوز. در پیش رخ تو ماه را تاب کجاست؟ عشاق تو را به دیده در خواب کجاست؟ خورشید ز غیرتت چنین میگوید که از آتش تو سوختم و آب کجاست؟ داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه. بمونید.